بدترین کار ممکن. دوست دوران مدرسم زنگ زد، گفت یک پای مامانم ورم کرده، هر چی ماساژ میدیم خوب نمیشه. بدترین کار ممکن. اگر یک پای شما ورم کرد، به هیچ وجه این 3 تا حرکت رو انجام ندید. هرگز اون پا رو ماساژ ندید. هرگز پای ورم کرده رو بالا نیارین و روی 2 تا بالش یا ارتفاع قرار ندید. هرگز اون پای ورم کرده رو کمپرس آب گرم روش انجام ندید. پس چه کار کنید؟ در اسرع وقت سونوگرافی کالر داپلر انجام بدید. چرا؟ چون مهمترین تشخیص تو اینطور مواقع لخته شدن خون در اون پا هست و ممکنه که شما با این حرکات لخته رو آزاد کنید، به قلب بره و باعث سکته قلبی بشه، به مغز بره و باعث سکته مغزی بشه. اتفاق برای اندام‌های دیگه مثل کلیه با کبد هم اتفاق میفته. حتما این نکات ارزشمند رو به خاطر بسپارید و برای عزیزانتون هم بفرستید.